دیدید بعضی از بچه ها برخلاف بعضی از بچه های دیگه شب باید با کلنگ بگیری به خوابونیشون و اصلا خوابشون نمیبره و به زور و با التماس مادرها میگیرن میخوابن؟ میخوام توی این ویدیو راجع به علتهای کمخوابی کودکان با همدیگه گفتگو بکنیم. من احسان میرزایی هستم، نویسنده و محقق حوزه طب سنتی. حتما تا انتهای ویدیو همراه من باشید. برای اینکه بتونید کمخوابی بچه‌تون رو برطرف کنید و یا توی فعالان عرصه سلامت کشور میخوان یاد بگیرن که چجوری کمخوابی مراجعینشون رو برطرف کنن توی کودکان، چند تا نکته رو اول باید در نظر بگیرید. اولیش اینه که باید مزاج اون کودک رو شما بلد باشین. من در یک ویدیوی اختصاصی تو همین یوتیوب، البته یک دورم داخل سایتم دارم به نام مزاج شناسی، مزاج رو خلاصه تر در یوتیوب گفتم و به طور کامل در سایت هم شما میتونید به همین آدرسی که در یوتیوب هست میتونید برید ببینید و دوره مزاجشناسی رو تهیه بکنید و به مزاجتون کامل آشنا بشین. ببینید، وقتی که یک متخصص با مزاج یک کودک آشنا میشه، پس توقعاتش راجع به میزان خواب و بیداری کودک هم تغییر میکنه. وقتی که کودکی مزاجی که باهاش متولد شده مزاج گرم و خشک هست، خب قاعدتا من منتظر هستم که خواب کمتری نسبت به کودکی داشته باشه که مزاج جبلی و یا مزاج ژنتیکی که باهاش متولد شده مزاج سرد و یا مزاج سرد و تره. البته این نکته رو در نظر بگیرید که خود مغز هم مزاجی داره و هر کدوم از اعضا مزاج خاص خودشون دارن که در کتاب آناتومی تطبیقی که اولین کتاب آناتومی تطبیقی دنیاست به طور مفصل راجبه صحبت کردم. هر کدوم از اعضای بدن ما مزاجی دارن، مغز هم مزاجش سرد و تر هست. پس اگر کودکی خوابش کم هست، برای اینکه من خوابش رو بیشتر بکنم و یا حتی از بیش فعالیش بتونم یه مقداری کاهش بدم، فقط کافیه که به این نکته مهم دقت بکنم که رطوبت مغزش یه مقداری کم شده، من باید رطوبت مغزش رو یه مقداری افزایش بدم. اینی که بهت گفتم یک شاه کلیده و این شاه کلید در تشخیص و رفع مشکل کودکت بسیار بهت کمک خواهد کرد. پس ببینید، مغز مزاجش سردی و تری داره. اگر فرزند شما کم خوابی داره و شیطنتش بسیار زیاده، چند تا نکته مهم رو در نظر بگیرید. یکی از علتهای اساسی که شما دارید کودکتون رو هی کم خواب تر می کنید اینه که احتمالا شما دارید در غذاهاتون از ادویه‌جات زیادی استفاده می کنید. ادویه‌جات و فلفلجات رو از غذاهاتون حذف کنید، زردچوبه اشکالی نداره، اما ادویه کاری و فلفل‌های تند و فلفل سیاه و قرمز و اینا رو داخل غذاها نریزید. دوم، سرخ کردنی ها رو خواهشاً بگذار کنار. سرخ کردنی ها خشکی بدن رو افزایش میدن و هر چی که خشکی افزایش پیدا بکنه و استفاده از فست فود ها افزایش پیدا بکنه، خب قاعدتاً خواب کودک شما هم مختل خواهد شد. سوم، کودکتون رو به جای ورزش هایی که حرارت رو بیش از حد افزایش میدن مثل ورزش های رزمی، بفرستید ورزش هایی که رطوبی هستن مثل استخر رفتن و آب بازی کردن. و چهارم، میخوام یه سری راهکارا تو بخش چهارم فقط برای رفع مشکل کمخوابی کودکان بهتون بگم. استحمامشون رو بیشتر بکنید. دوم، کاهو. در تمام منابع طب سنتی ما ذکر شده که کاهو فعل منومه داره و خون خوبی هم تولید میکنه. پس هم خونسازه و هم منوم، یعنی خواباوره. پس به عنوان خواباور از کاهو غافل نشید و سالاد کاهو به روش های مختلف به کودکتون بدین. یک نکته مهم که فراموش کردم الان انتهای ویدیو بهش اضافه بکنم که بسیار بسیار مهمه، منتها قبلش ازت یه تقاضا دارم، لایک و کامنت کردن فراموش نشه، کلن 5 ثانیه زمان میبره. بشماریم.
خیلی ممنونم از همراهیتون، چون این کار شما باعث میشه که خیلی از هموطنهای دیگه بتونن این ویدیو رو ببینن و مشکل فرزندشون برطرف بشه و خیلی از مسائل توی خونه هم با خواب کافی بچه قطعا مرتفع خواهد شد. چون این بچه ها وقتی که نمیخوابن سر صدای زیاد دارن، همسایه ها براشون موزد ایجاد میشه و مشکلات متعدد دیگه. خب حالا یکی از عوامل مهم دیگه کمخوابی کودکان خشکی روده هاست، یا همون یبوست. حکما میفرمایند که یبوست ام الامراض، مادر بیماری هاست و شکم ما باید هر روز کار بکنه، حداقل یک مرتبه الی دو مرتبه. پس اگر کودکتون یبوست داره، فقط کافیه که غذاهای رطوبی رو بیشتر بکنید. خود اون غذاهای رطوبی به خواب بیشتر کمک میکنه و یبوستش هم برطرف میکنه. و روی نافش نیازی هم نیست خیلی فشار بدید که نافش خدا نکرده در بره و یا کج بشه، چون ناف در طب سنتی بسیار نقطه مهم و استراتژیکی هستش. نقطه نافش رو فقط کافیه که روغن بنفشه بادام یا روغن زیتون به مال دوزی چند مرتبه و با همین کارهای ساده یبوستش رو میتونید برطرف کنید و خواب کودک شما به همین روش ساده آرامتر و آرامتر خواهد شد. لطفاً ارسال این ویدیو برای هموطنان دیگه و استفادهشون فراموش نشه. متشکرم.